با تشکر آقای رئیس، در حین بررسی دستور کار سه این شورا، گزارشگران ویژه موضوعی و گروه کارهای مختلف گزارش‌هایی ارائه دادند که از جهات مختلف حقوق بشری به حق انتخابات آزاد و عادلانه می‌پرداخت. در 14 ژوئن 2013 و آخرین روز 23 نشست شورای حقوق بشر، جمهوری اسلامی ایران یکی از معدود کشورهایی که به صورت گسترده به نقض حقوق بشر می‌پردازد، انتخابات غیر آزاد و غیر عادلانه دیگری را برگزار می کند. در تمام عمر جمهوری اسلامی و در تمامی 11 انتخابات ریاست جمهوری، هیچ زنی، حتی آنهایی که قوانین و اصول تبعیض‌آمیز را قبول داشته‌اند، نیز امکان کاندیدا شدن برای ریاست جمهوری را نیافتند. حذف زنان از این انتخابات ها نشان از درجه شدید تبعیض علیه زنان دارد و نقض صریح مواد 2 و 3 میثاق حقوق مدنی سیاسی می باشند. در رابطه با تجمعات صلح‌آمیز، گروه‌ها و احزاب روزافزونی، حتی آنها که به ارگان‌های دولتی بسیار نزدیک هستند، از کلیه فعالیت‌ها در خیابان‌ها منع شدند. دو کاندیدای انتخابات ریاست جمهوری گذشته در سال 2009 در سومین سال حبس خانگی بدون هیچ محاکمه‌ای هستند. بسیاری از حامیان آنها در زندان‌ها به سر می‌برند. حتی در رابطه با انتخابات پیش رو، اعضای کمپین یکی از کاندیداها در زندان به سر می‌برند. در این حال پلیس اعلام کرده که از هر گونه تجمع یا تظاهرات در حمایت از کاندیداها جلوگیری می‌کند. در انتخابات ریاست جمهوری گذشته، حداقل فعالین جامعه مدنی توانستند مطالبات خود را از طریق برخی از کاندیداها مطرح کنند. این فعالین جامعه مدنی در حال حاضر به شدت تحت فشار هستند و از حق آنها برای تجمع و اعلام خواستهایشان جلوگیری می شود. میلاد پناهی پور، فرزاد اسلامی، سعیدالله بداشتی از حامیان یکی از کاندیداها از 3 روز پیش در بازداشت به سر می برند و 2 شب گذشته را در انفرادی در بند 240 زندان اوین گذراندند. ما از گزارشگران ویژه موضوعی و گروه‌های کاری که موضوع کارشان مربوط به انتخابات می‌شود، در صورتی که انتخابات آینده را دنبال کنند، بسیار متشکر خواهیم بود. همچنین از این فرصت استفاده می‌کنیم و تشکر صمیمانه خود را از گزارشگران ویژه و گروه کار تبعیض علیه زنان بابت اطلاعیه مطبوعاتیشان در رابطه با انتخابات ابراز می‌کنیم. متشکرم آقای رئیس.